تو این ویدئو میخوایم بریم سراغ یکی از جذابترین، ساده ترین و در عین حال کاربردی ترین ایده های ریاضی که زندگی روزمرمون رو پر کرده. تا حالا شاید واسمون خیلی کم اتفاق افتاده باشه که فرمول های ریاضی به طور مستقیم و عملی در زندگی کاربرد داشته باشن. اما قانون بیز با بقیه موارد واقعا متفاوته. دقت کنید که نمیخوام یک فرمول خشک و خسته کننده نشونتون بدم، بلکه میخوام با مثالهای واقعی و روزمره کاری کنم که این فرمول به شدت کاربردی رو حس کنید. قبلش بگم که اگر به محتواهای علمی و حقایق و ناگفته های جهان اهمیت میدید، این کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید. سفری کوتاه به قرن 18 داشته باشیم. آقای توماس بیز یک کشیش و ریاضیدان انگلیسی بود. جالبه بدونید که مهمترین کارش، یعنی همین قضیه بیز، بعد مرگ توسط دوستش منتشر شد. بیز به دنبال راهی بود تا بتونه احتمال یک علت رو با توجه به نتایج مشاهده شده محاسبه کنه. به زبان ساده میخواست از اثر به علت برسه و این اساس تفکر بیزی رو تشکیل میده. در حقیقت مغز ما دائم با احتمالات کار میکنه و قانون بیز هم دقیقاً ابزاری برای بروز رسانی باورها بر اساس شواهد جدید. خب حالا بریم سراغ اصل ماجرا. در تصویر فرمول بیز رو مشاهده میکنید. نگران نشید. کل فرمول میخواد بگه اول یک باور اولیه داریم، بعد یک شاهد یا مدرک جدید پیدا میشه و در نهایت باورمون رو بروز میکنیم. همین. بریم سر وقت یک مثال ساده و کاربردی. فرض کنید یک بیماری خیلی نادر وجود داره. از هر 1000 نفر فقط 1 نفر به این بیماری مبتلاست. یعنی احتمال اولیه بیمار بودن هر کسی 0.1% هست. اگر کسی بیمار باشه، در 99% مواقع آزمایش درست میگه. یعنی حساسیت صحیح بودن آزمایش 99%. اگر کسی سالم باشه، در 95% مواقع آزمایش درست متوجه میشه. یعنی 5% آدمهای سالم هم به اشتباه نتیجه آزمایش واسهشون مثبت میشه و بهشون گفته میشه که بیمارن. با این توضیحات من میخوام بدونم که اگر آزمایش دادم و نتیجه مثبت شد، واقعاً چقدر احتمال داره که من بیمار باشم. اینجاست که قانون بیز وارد بازی میشه. قبلش بیایم احتمال هر کدوم از موارد رو با هم بررسی کنیم. قبل شروع و حل این مسئله یک بار دیگه مفروضاتمون رو با هم بررسی میکنیم. پی بیماری که در واقع میشه از هر 1000 نفر 1 نفر مبتلا، در واقع هست 1/1000 یا به عبارتی 0.1%. فرض بعدی با توجه به چیزی که گفتیم اینه که حساسیت 99%، یعنی احتمال این که جواب مثبت باشه و واقعاً بیمار باشیم 99%. اما فرض بعدی احتمال این که بیمار نباشیم اما جواب مثبت باشه که همون نرخ مثبت کاذب یا اشتباه دستگاه هست که میشه 0.05%. حالا بریم سر حل مسئله. به زبان ساده فرمول اینه که در واقع صورت کسر میگه چقدر احتمال داره واقعاً بیمار باشم و تست مثبت بشه و مخرج کسر هم میگه چقدر احتمال داره کلاً تست مثبت بشه، چه سالم باشم چه بیمار. خیلی سریع فرمول رو حل میکنیم. اول مخرج رو به دست میاریم. مرحله اول احتمال اینکه واقعاً بیمار باشم و تست مثبت بشه. عدد 1/1000 ضرب در 99 که میشه این عدد. میبینید که عدد خیلی کوچیکی هست چون بیماری واقعا نادره. اما مرحله دوم احتمال اینکه سالم باشم و تست اشتباهی جوابش مثبت بشه و منو بیمار بدونه. پاسخ میشه عدد 999,000 ضرب در 500 که میشه این عدد. حالا این 2 عدد رو با هم جمع میکنیم و در قدم سوم مجموع 2 احتمال بالا رو با هم جمع میکنیم و عدد میشه این. صورت کسر رو هم با توجه به فرمولی که بهتون گفتم و اعداد و مفروضاتی که داشتیم به راحتی میتونیم به دست بیاریم. حالا فرمول بیز میشه این 2 عدد که پاسخ میشه حدوداً 0.0194
یعنی تقریباً 2%. پس اگر تست مثبت شد هنوز فقط 2% احتمال داره که واقعاً بیمار باشم. چرا؟ چون بیماری خیلی نادره و در نتیجه افراد سالم زیادی هستن که تستشون به اشتباه مثبت میشه. همین موضوع باعث میشه تعداد جوابهای آزمایش مثبت اشتباه خیلی بیشتر از بیماری‌های واقعی باشه. پس مثبت شدن تست همیشه مساوی با بیمار بودن نیست. مثال‌های بیشمار دیگه‌ای هم میشه در طی زندگی روزمره پیدا کرد. از احتمال بارون اومدن گرفته تا گم شدن گوشی همراهتون و احتمال سرقت شدنش. قانون بیس فقط یک فرمول نیست، یک مدل ذهنی برای فکر کردنه. به ما یاد میده که با عدم قطعیت زندگی کنیم. هیچ چیز 100% قطعی وجود نداره. ما فقط باورهایی با درجه‌های مختلف از اطمینان رو داریم. باید ذهنمون همیشه باز باشه. به جای چسبیدن به باورهای اولیه‌مون و تعصب به خرج دادن، باید آماده باشیم تا با دیدن شواهد جدید نظرمون رو تغییر بدیم. از تفکر سیاه و سفید دوری کنیم. دنیا یا هست یا نیست اشتباهه. دنیا مجموعه ای از احتمالاته. از هوش مصنوعی و ماشین لرنینگ گرفته تا سیستم های پیشنهاد فیلم در نتفلیکس و حتی نحوه رانندگی ماشین های هوشمند، همه به شدت به استنتاج بیزی وابسته‌اند تا بتونن در یک دنیای پر از عدم قطعیت بهترین تصمیم ممکن رو بگیرن.